نیلوفر. از مرز خوابم می گذشتم. سایه تاریک یک نیلوفر روی همه این ویرانه فرو افتاده بود. کدامین باد بی پروا دانه این نیلوفر را به سرزمین خواب من آورد؟ در پس درهای شیشه‌ای رویا، در مرداب بی ته آینه ها، هر جا که من گوشه از خودم را مرده بودم، یک نیلوفر رویده بود. گویی او لحظه لحظه در تهی من میریخت و من در صدای شکفتن او لحظه لحظه خودم را میمردم. بام ایوان فرو میریزد و ساقه نیلوفر بر گرد همه ستونها میپیچد. کدامین باد بی پروا دانه این نیلوفر را به سرزمین خواب من آورد؟ نیلوفر رویید، ساقه‌اش از ته خواب شفافم سر کشید. من به رؤیا بودم، سیلاب بیداری رسید. چشمانم را در ویرانه خوابم گشودم. نیلوفر به همه زندگیم پیچیده بود. در رگ‌هایش من بودم که می‌دویدم. هستیش در من ریشه داشت، همه من بود. کدامین باد بی پروا دانه این نیلوفر را به سرزمین خواب من آورد؟